بینندگان عزیز تلویزیون ملی افغانستان، علاقمندان برنامه میهن من سلام، امیدوار هستم که خوب و تندرست بوده باشین. به ادامه برنامه ها و راپورتاژ های قبلی ما از ولایت کاپیسا، این بار آمدیم به ولسوالی زیبا و سرسبز نجراب این ولایت تا از زیبایی های طبیعی و جاذبه های گردشگری این ولسوالی که همساله پای هزاران گردشگر را با خود میکشاند برنامه ویژه را تهیه و تقدیم شما خوبان بکنیم. امید تا پایان این برنامه همراه ما باشید. ولایت کاپیسا در مجاورت با مرکز افغانستان یکی از جذابترین مقاصد گردشگری در این کشور است. در رهای سرسبز، چشمه های پرآب و چشمانداز های طبیعی بی نظیر این منطقه همه سال میزبان صدها گردشگر است. گردشگری در کاپیسا نه تنها نقش مهمی در رونق اقتصادی این ولایت ایفا می کند، بلکه حفظ و معرفی میراث فرهنگی و بومی آن را نیز و دنبال دارد. کاپیسا به لطف موقعیت جغرافیایی و شرایط آب و هوای خاص خود دارای جاذبه های طبیعی فراوانی است. در رهای سرسبز و خرم، چشمه های زلال و آبشارهای زیبا از جمله این جاذبه ها به شمار می روند. در رهای نجراب از مهمترین مناطق گردشگری این ولایت هستند که همه سال میزبان گردشگران بسیاری از سراسر افغانستان می باشد. علاوه بر این، کاپیسا دارای میراث‌های فرهنگی غنی و بی‌نظیری است که در قالب آثار تاریخی، جشنواره‌ها و رویدادهای بومی خود جلوه‌گر می شود. گردشگری به عنوان یکی از مهمترین صنایع در افغانستان نقش بسزایی در رشد و توسعه اقتصادی ولایت کاپیسا ایفا می کند. ورود گردشگران به این منطقه موجب تقویت اشتغالزایی و افزایش درآمد مردم بومی شده است. علاوه بر این، حضور گردشگران در کاپیسا زمینه ساز معرفی و حفظ میراث‌های فرهنگی و سنت‌های دیرپای این ولایت می باشد. بدین ترتیب، گردشگری علاوه بر نقش اقتصادی، نقش مهمی در تقویت هویت فرهنگی و معرفی ظرفیت‌های بومی کاپیسا ایفا می‌کند. ولسوالی نجراب یکی از ولسوالی‌های زراعتی و کوهستانی ولایت کاپیسا بوده که دارای چندین دره است و شامل دره پته، دره غوث، دره کلان، دره حضرت فرخشا، دره پچغان، افغانیه و خارج دره می باشد. فراورده های زراعتی، مالداری و جلغوزی سیاه از منابع اصلی درآمدزایی باشندگان به شمار می رود. در سالهای پسین، مناطق زیبا و جاذبه های دیدنی ولسوالی نجراب مورد توجه بسیاری از گردشگران قرار گرفته است. امرالدین نورانی، یک تن از باشندگان ولایت فراه که به دره نجراب کاپیسا به سیاحت آمده است، میگوید که امنیت به وجود آمده در کشور سبب شده است که مردم با خیال راحت از مکانهای توریستی کشور دیدن نمایند. ما از ولایت فرا آمده، ولسوالی اناردره، قریه زیکین، به ولایت کاپیسا، ولسوالی نجراب، دره غوث و آبشار با تفریح آمده، قد دوستا آمده. بهترین جو هسته، شکر که امنیت هست. ما در دره آمده، بسیار پذیرایی لوکس، مردمانش بسیار میمون نواز هسته، بسیار به خوشی امیده، به یک طبیعت خوب امیده، تازگی های لوکس داره. خدا کنه که امنیت در کل کشور ما برقرار باشه، مردم ما از این ولایت به زو ولایت میمون نوازی افغانستان در کل جهان نیسته، مردم افغانستان بسیار میمون نوازن، مردمان خوب هسته، همگی هم دست هسته، برادر هسته، فیلنیت شکر امنیت هم داره، هر چیز داره، سرکای ما هم جور شده، انشالله کل کارا پیش میره بخیر، در منطقه آرومی هسته. والا اندوالا گفته بره در دره غوث بره، بهترین جا هسته، والا ما هم بهترین جا هسته، خیلی خوشحال شدیم، خیلی جای خوب است، لذت برده از این آبشار و از این مردم و میمون نوازی و از این فضای سبز. ما روش کرده، کباب هم، کباب مرغ هم هسته، روش و گوشت و گوسفند هم هسته، دیگه بیادر میوه گلاس و هم و
مالتا هم آورده، دوستان نوشیدنی هر چیز آوردم. من میمان از این اندوالا هستم، ما از طرف فرا آمده یا در کابل خانوش هست. می پیشنهادی می هسته که به مردم مثلا صحابان جور کند، چی کار آماده کنه، اینجا میتونه 100 تا فامیل از اینجا نان بخوره، راه را کم جور کنه، پلا را درست کنه، مثلا در روی از این دریاچه یک پل جور کنه، دیگه فضل خدا همه چیز انشاءالله جور میشه. غلام نبی یعقوبی، یک تن از باشندگان ولایت هرات، از مهمان نوازی مردم ولسوالی نجراب به نیکی یاد کرده و خواستار احداث سرک به آبشار نجراب می باشد. بچه خاله و بچه کاکا و بچه مامان اینا همه یک جا جمع شدن، گفتم بریم به میله. باز ما اینجا بلد نداشتیم، اینجا آمدیم به نام دره غوث به نظر اینجا، گفت بریم به آبشار. تقریبا یک نیم ساعت یک ساعت میشه، والله خوب جای خوب میت، یک فضای دیدنیه، خیلی یک هوای صاف داره، خیلی منظره جای خوبیه. والله اولین نفری که به تازی آبشار داخل شد نو بدم تازی مردم اینا، گفتن خیلی سرده. باز ما که بازی کردن باز اینا معنی کم کم جرات پیدا کردن هر بازی کردن، باور کنم تا سبک شدن که خوب صحیح، خیلی یک جای خوبیه. واقعا نسبت به ایراد تفاوت داره، ولی ایراد ما که آمدم گرمتر بود، اینجا هوا سرتر، اینجا خیلی هوای صافی داره. امنیت خو به همه که شما معلومه که نسبت به سابق فضل خدا خیلی خوب شده، هر طرف که بریم امنیت. پیشنهاد مهمینه که موتر خورد، ما تقریبا به او طرف به دره استاد کردیم، به پایین موتر را استاد کردیم، تقریبا نیم ساعت را پیاده آمدیم. من میتونم مونده شدم که بیاندازه اگر امیر راه جور شه، یعنی این سرک ها مثلا این سرک از این جور شه و اسپار شه، برای تفریقات که از پاریس کردم اینجی بیتر تره. یاره از میمون نوازی چی بگم، واقعا خودمو به چه کاکام به چه خاله می آمدن که خیلی توت خودی خواهدیم، توت از اونجا آوردیم، ماس آوردیم، دوغ و خیال اندانه منی هست با داخل اوا مونده که یخ شه. میمون نوازی فضل خدا خوب میمون نوازم، یعنی خوش بمد از این. همچنان عبدالمنصور صدیقی، باشنده شهر کابل، از تمام افغانها که در داخل و خارج از کشور زندگی می کنند می خواهد که از جاذبه های دیدنی نقاط مختلف کشور دیدن کنند. واقعا ولسوالی نجراب ولایت کاپیسا بسیار یکی از بهترین ولسوالی های است که نام خدا بسیار سرسبز و ما بسیار احساس خوش می کنیم که فعلا در اینجا قرار داریم. ماشاءالله بسیار آب و هوای خوبش، بسیار آب و هوای نرمال دیگه، بسیار آب و هوای خوب نام خدا دیگه، از همه جای سرسبز بسیار زیاد لذت بخش است برای ما. والله ما تقریبا نیم ساعت در زیر آب بودیم، بسیار آب یخ و بسیار آب خوبش. خوبی دیگه که آب بسیار طبیعی است دیگه، از این برفا میه دیگه، نام خدا بسیار آب خوبش دیگه، بسیار سرسبزی نام خدا، بسیار از این لبنیات بسیار خوبش، بسیار خالص. چون ما از ولایت کابل آمدیم، در کابل قدر خالص نیست قدر که اینجا هست، به خاطر از اینکه اینجا نام خدا تمام حیواناتشان گوشت بسیار لذت بخش است، به خاطر که سرسبزی بسیار زیاد داره دیگه، مالایشان نام خدا مت بسیار همی گوشت مزه‌دار است. نام خدا مردم افغانستان خود کلشان مهمان نواز است، بالخصوص مردم نجراب دیگه، ما مهمان مالک جان هستیم. شما میبینید به چشم سر که بیچاره چقدر برای ما خدمت کردن، بسیار زیاد ایشان تشکری میکنیم، والا خداوند خیرشان بده. شب بر ما بسیار یک قابلی همت مردم نجراب دیگه، در قابلی نام خدا بسیار لایق هستن، قابلی دادن و صبحکی هم پنیر برای ما آوردن همراه شیر و همراه قیماق بسیار وطنی خوبش، که تا این همیال گپ یکان که بسیار دیگه سیر هم هستیم او بازی کردیم، گرچه دم او بازی یک در اگر گوشنام شدیم بسیار لذت بخش بود، یعنی واقعا دیگه ما رقم یک چیز نخورده بودیم تا فعلا. والا ما تقریبا در بسیاری ولایت کشور سفر کردیم رفتیم، نام خدا بسیار خوب است فعلا، ماشاءالله ما بسیار رضایت داریم از امنیتی که فعلا وجود داره، خداوند خیرشان بده دیگه، با امید موفقیت هر چی بشرشان هستیم بسیار خوب است نام خدا امنیت. ما تا اینجا آمدیم کس از ما پرسان نکرد که شما کجا میرید کجا نمیرین، و در هر جای چک پوینت بود دیگه بسیار راضی هستیم ازشان. کسانی که اونجا میگن که امنیت وجود نداره افغانستان، ماشاءالله بسیار زیاد امنیتش خوب است. تقریبا مدامی دو ماه سه ماهی که شد تقریبا در شش ولایت افغانستان سفر کردیم، لحاظ امنیت در بسیاری از ولسوالی های رفتیم که سابق نامن بود، مگر حال بسیار امنیت بسیار خوب است دیگه. ما ایشان تقاضا داریم که وطنشان از بیان دل جمع، انشاءالله که هیچ مشکل برشان نیست، اگر تمام عرصه میتونن که خدمات برشان را میشه، بیان از وطن خود بازدید کنن ببینن، انشاءالله که بیان پس دوباره نمیرن به خارج.
مهرابالدین سروری، یک تن دیگر از باشندگان ولایت فراه، میگوید که فضای آبشار ولسوالی نجراب مورد توجه بسیاری از مردم قرار گرفته و از برخورد خوب مردم با گردشگران سخن میزند. آبشار کاپیسا بسیار مشهور است، بسیار مردم تعریف میکنه، بسیار جای خوب است، بسیار یک فضای آرام، فضای خوش است. فضا را دیگه اون خود شما میبینید بهترین فضا است، دیگه فکر نکنم این تو فضای با بسیار جای کم پیدا میشه. ما فضل خدا از فرا که حرکت کردیم دیگه بسیار راه است، تقریبا 24-25 ساعت راه است دیگه از امو جا که حرکت کردیم، یعنی تا فیلان خوب بر ما کسی چیزی نگفته یا پیشری ما استاد شده باشه یا کسی مزاحمت کرده باشه. از نگاه امنیت بسیار امنیت خوب است، به فضل خدا خداوند بهتر کنه. ما با دوستا که آمدیم دیگه گوشت آوردیم، دیگه میخوایم رشد کنیم، دیگه چاش بخیر رشد هسته، دیگه خود ما میمان کردیم، دیگه کل ما از فرا هستیم، از یک جای یک ولایت هستیم، دیگه هم تو قصد داشتیم که هم تو بریم یک فضای خوبه. مردم بسیار تعریف میکرد که ولایت های دور دست افغانستان از نزدیک ببینیم که چه قسم یک طبیعت داره، چه قسم یک زیبایی داره، از نزدیک تماشا کنیم. خب دیگه اینجا که ما آمدیم تقریبا دمی آبشار که رسیدیم واقعیتش پرسان کنیم که رای صحیح چیز نیسته، خوب نیست، اگه یک ذره سرمی را مصرف شود رای پیاده رو بسیار خراب است، موترها کجا میه بسیار به مشکل است، از دریا تیر شده نمیتونه به این طرف، دیگه رای پیاده رو صحیح نیست، دیگه همین مصرف شود انشالله خوب میشه، طبیعت مصرف شود بهترین طبیعت است. مردم کاپیسا خوب مردم است، مردم میمان نواز است، مردم خوش اخلاق خوشخوی هستند و ما از برخوردشان بسیار خوش هستیم، بسیار راضی هستیم. هر جایی که میریم آدرس پرسان میکنیم، بسیار با یک برخورد نیک اخلاق خوش دیگه آدرس میداد، راهنمایی میکرد، بسیار مردم نیک هستند. پیام ما به هموطنان ما ای است که دور از کشور ما است و پیام برشان میتونم که بیان در وطن خود به صلح و آرامی زندگی کنن و از نگاه امنیت هیچ نوع مشکل، هیچ نوع تهدید نیست. دیگه خدا مهربان است که ازی بهتر شوه. ما آرزوی امیر داریم که وطن ما آرامی شوه برای دائم، برای همیشه. از تمام هموطنان خود خواهش میکنیم که بیاد در وطن خود سرمایه گذاری کنن، در وطن خود مصرف کنن، در وطن خود آبادی کنن، یک جای دست به دست بتیم انشالله خوبتر میشه. از توی هم عبدالمالک باشنده ولسوالی نجراب از حضور سیاحین در این ولسوالی شادمان است و خواستار فراهم نمودن سهولت های بیشتر از سوی مسئولین برای گردشگران میباشد. دوستا از کابل هستند، آمدن اینجا مهمان شو پیش ما بود، باز آمدن آبشار که تزیاد تشریف آوردن در آبشار. اینجا بیشتر از ولایت کاپیسا، ولایت پروان، از فرا، قندوز، از کندار، جلالآباد، بیادرام از هرات دوست همه تشریف نرن. بخاطر از اینکه آب فراوان داره، یکی دیگه سرسبزی داره، منطقه بسیار یک منطقه خوب است، دیگه مردم اینجا میره به تفریح که بازی کنه، تفریحشون شوه، دیگه اینجا آب هوایش خیلی خوبش است. فعلا خو امنیت خیلی خوبش است، ما از امنیت راضی هستیم، دیگه امنیت فعلا در درام خوب است، امنیت تامین است، از نگاه امنیت ما فعلا هیچ کدام مشکل نداریم. دیگه خداوند توفیق و امارات اسلامی را که از این بیشتر تلاش کنند که به مردم یک زمینه کار مساعد شوه. فعلا جوانان ما خیلی بیکار است، زمینه کار برایشان مساعد نیست، اینجا مجبور میشه که به ایران، پاکستان، به ترکیه، به دیگه کشورها به دست زیر شد برن مهاجرت کنند. پیشنهاد ما به مقامات بالا و مرکز، پیشنهاد ما میست که مسئولین مرکز توجه کنند، بخصوص سر ولایت کاپیسا، ولایت کاپیسا و ولسوالی نجراب، ولسوالی نجراب در این عرصه توجه خاص باید از بکنه که یک راه را سرک بکشه به اینجا که تا مردم منطقه متضرر نشود از نگاه رفت آمد مردم. دیگه ما خواهش ما میست از امارات اسلامی که تلاش سعی و تلاش خود بکنه در عرصه بازسازی و سرک باید از اینجا به ما بیاره. از لبنیات خوشمزه نجراب و شیر است، پنیر است، ماسکه است، قروت است و جلغوزه سیاست که فعلا در بالای سر ما شما درختایش است، چهارمغز است،
توت است که یک در روز بعد اگر بخیر وقتش میشن دیگه اینمی چیزا و در باز در پولیش گندم و جواری و چیزا هم است. بیشتر اندمی مای جوزا و سرطان و عسد بیشتر مردم باز در تیرما هم نه که بخاطر وقت چهارمغز و لوبیا و جواری میباشه. نصرت الله نصرت عمر گردشگری ریاست اطلاعات و فرهنگ میگد که کاپیسا از جمله ولایات توریست پذیر است و آنان در تلاشند تا زمینه های بهتر را جهت جلب توجه گردشگران در این ولایت فراهم کنند. ولایت کاپیسا از جمله ولایت های توریست پذیر کشور است و روزانه صدها سیاح داخلی به این کشور سفر میکنند و جاهای دیدنی و زیبای را در ولایت کاپیسا داریم، مانند کوه ریگروان و همچنان پارک ملی سیاد و ولسوالی نچراب، تگا و بلسای و کوبندا جای مناسبی هست برای گردشگران خصوصا در این فصل سال. در ولایت کاپیسا شما شاهدش هستید، دوستان شاهد هستن، قسمی که گفتیم روزانه صدها سیاح میان و در پلوی از این سیاحین خارجی هم داریم که تقریبا 8 تن دمی رو به سال ما گردشگرای خارجی از کشور چین، پولند و همچنان سلوانیا داشتیم. دقیقا تمام ساعت توریستی گردشگری در سطح ولایت کاپیسا تثبیت شده و ثبت دیتابیز اطلاعات و فرهنگ شده و در خدمت شرکت های توریستی هم قرار گرفته تا سیاحین جلب شوند و به این ولایت سفر بکنند. ریاست اطلاعات فرهنگی تدابیر داشت و در ضمن به سر سعی تلاش مقام ریاست و همچنان دوستایی که بودند در وزارت و وزارت محترم اطلاعات فرهنگ، ما پارسال پیشنهاد کردیم یک هتل معیاری در سیاحت ساخته شود و حالا کارش جریان داره، امیدوار است مشکلاتی که فرارای سیاحین وجود داره رفع شود. دقیقا به اصطلاح مؤلفه های اساسی توریسم به دست اطلاعات و فرهنگ قرار نداره، در همه ولایت ها سر تا سر افغانستان این مشکل وجود داره، بعضی ریاست های دیگه مانند شاروالی ها زیر دستشان هست، اونا امو عوایدش جمع آوری میکنن. ما مطمئن هستیم با اصول تکتانه که وزارت محترم اطلاعات و فرهنگ سرش کار میکنه او وضعش، ما بتانیم همین ساحات گردشگری مطابق به اون میارا و قانون توریسم بتانیم ساحات توریستی را به دست خود بگیریم و عوایدش واریش ها به دولت. ما اگر در شمالی فکر بکنیم میست یک هتل میاری برای گردشگرها و سیاحین وجود نداشته، چی ولایت پروان بوده باشه، پنشیر بوده باشه، ما خوشبختانه موفق شدیم وزارت اطلاعات فرهنگی پروژه را برای ما دادن و حالا سرش کار میکنن. طبعا زمانی که هتل اعمار شود گردشگرای چی خارجی باشن و چی داخلی باشن به این آدرس بیان به کاپیسا و مطمئنن که اونجا جای بود و باش خود می داشته باشن و از دو طریق می تونن در هر ولسوالی سفر بکنن و با اطمینان کامل پس همو شب و روز خودان در هتل سپری بکنن، می تونن در کل ولایت کاپیسا سفر داشته باشن. قبلا تقریبا 40 صاحب باستانی و آبادات تاریخ و همچنان گردشگری در ولایت کاپیسا وجود داشت و ثبت دفتر ما بود و بعد از او ما در مدت 3 سال تقریبا 140 بیشتر از 140 صاحب دیگر ما ثبت کردیم، نه تنها ساعت گردشگری بلکه ساعت باستانی آبادات تاریخی و در ضمن ساعت توریستی بیشتری را هم در ولسوالی صعب العبور ما او را از نزدیک دیدیم، ثبتش کردیم و قلعه های تاریخی را، برج های تاریخی را و جایی که واقعا جالب دیدنی هست مثل مغاره هایی که در ولسوالی حلسای وجود داره اونا را ما ثبت دیتابیز خود کردیم. طبیعتا شما شاهد حال هستی، فقط ما همو ساعت گردشگری که اینجا داشتیم در اون مقطع زمانی پارک ملی سیاد و همچنان ریگروان بود و بعضی ساعت دیگه، حالا الحمدلله ما شاهد ازی هستیم که همه روزه بیشتر آن زمان گردشگر با ولایت کاپیسا به خاطر که امنیت تامین است هیچ مشکلی نیست، نه تنها در این ساحه بلکه در تمام ولسوالی ها روزانه سفر میکنه، خصوصا در فصل تو در این بهار سال خیلی واقعا جای دیدنی و زیبا هست و از همه ولایت ها سفر میکنه. پیام ما هست که ولایت کاپیسا یک از ولایت های توریست پذیر و در حقیقت یک باغ های پایتخت افغانستان ها سفر بکنن ببینن که کاپیسا چقدر زیبایی داره. بخواه ازم افغانستان است نظر زد، ازم افغانستان است نظر زد،
خدای دې تلر کمر نستانه زار.